خیلی ها هستن که خیلی کارها انجام دادن ولی ما اصلا نمیدونیم کی هستن. مثل این آقا جز یکی از با تجربه و خلاق‌ترین طراحای جهان است. این آقا 3 شرکت طراحی داره که از 3 شرکت 2 شرکت طراحی صنعتی و یکی طراحی معماری را انجام می‌دهد. رضا محمدیانزی ایشون در سال 2017 شرکت امجیمام کان رو تأسیس کرد. این شرکت از همان اول شروع به طراحی خودرو کرد، اما در حال حاضر مورد توجه هیچ شرکت خودروسازی قرار نگرفت. برای همین این شرکت تا سال 2024 فعالیت خود را متوقف کرد و دوباره از سال 2024 این شرکت شروع به کار کرد. شرکت بعدی شرکت نوولت است. این شرکت در حال حاضر در سال 2023 تأسیس این شرکت هم در حال حاضر به طراحی لوازم خانگی برقی و مبلمان می‌پردازد. شرکت بعدی هم شرکت نکساس است که در سال 2025 تأسیس شد. این شرکت جزء یکی از شرکت‌های طراحی معماری و طراحی داخلی تازه تأسیس است. لطفاً نظرتون رو راجع به این 3 شرکت بنویسید.